شبنم فرشادجو از اولین کساییه که از خیزش انقلابی مردم حمایت کرد و کشف حجاب کرد و مهاجرت. او این روزها با برگزاری کلاس‌های آموزشی به هنرجوهاش در کانادا و البته شرکت در تبلیغات زندگیشو سپری می‌کنه و همچنان با سران نظام و حکومت در مبارزه با اونا قدم برمی‌داره و با حمله به یکی از همکاران خودش حالا جنجال تازه‌ای به پا کرده. سلام دوستان، به کانال باید بدانیم خیلی خوش اومدید. در این برنامه به حمله جنجالی شبنم فرشادجو به سیما تیرانداز می‌پردازیم. اما قبلش ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. چند وقتی برنامه‌ای به نام هم آهنگ، برنامه‌ای با هدف استعدادیابی موسیقی کورال در تلویزیون به عنوان جذب مخاطب در حال پخشه که داوران این برنامه بیش از همه مورد توجه قرار گرفته. از امیریل ارجمند، فرزند داریوش ارجمند تا سیما تیرانداز و علی لهراسبی. برنامه هماهنگ روایتی تازه از سرود و موسیقی از چهارشنبه 24 خرداد در شبکه‌های افق و نسیم آغاز شد. در این مرحله از برنامه سیما تیرانداز، بهزاد عبدی، محمد مهدی سیار، علی لهراسبی و امیریل ارجمند حضور داشتند. برنامه‌ای که در همون ابتدا تغییرات زیاد و حواشی عجیبی داشت. برنامه هماهنگ شبکه افق سیمای جمهوری اسلامی بعد از پخش یک قسمت از اون توقیف شد. یه روزنامه نگار حوزه تلویزیون و سینما گفته بود علت توقف پخش برنامه این بود که مدیران تلویزیون متوجه شدن عباس غزالی، یکی از 4 داور مسابقه، در وقایع پاییز 1401 پست و استوری در حمایت از مردم میذاشت و نباید حالا حضور داشته باشه. حالا البته این حواشی با حضور سیما تیرانداز به عنوان داور در این برنامه باعث حواشی زیادی شد و شبنم فرشادجو با حمله به همکار سابق خودش سیما تیرانداز حمله کرده و نوشته: سیما تیرانداز عزیز، متاسفم که اینو میگم، اما خودتو به چقدر فروختی؟ او همچنین در مصاحبه‌ای با مجله هفته در تورنتو کانادا با اشاره به اینکه حال و احوال این روزهاش خوب نیست و هر روز صبح که اخبار ایران رو چک میکنه با خبرهای بد و تلخ روبرو میشه گفته همچنان امید به آینده داره. او در پاسخ به این پرسش که چه چیزی باعث شد در جنبش میتو یکی از فعالان باشه گفت: احساس کردم باید صدای کسانی باشم که مورد تعرض قرار گرفتن و با اینکه از ما شکایت شد و در نهایت تبرئه شدیم، خوشحالم از اینکه طرف خانومهایی ایستادم که مورد تعرض کلامی و جنسی قرار گرفته بودم. من هیچ وقت تحت تأثیر برخورد بقیه با خودم کاری رو که دوست ندارم انجام نمیدم. او در ادامه این مصاحبه از زمانی گفت که مردم امید به اصلاحات کشور داشتند و در زمان ریاست جمهوری خاتمی به اون رأی دادند. او در پاسخ به این سوال که چرا هنرمندان برای حکومت جمهوری اسلامی تهدید به حساب میان گفته: ما هنرمندان و ورزشکاران همیشه ویترین حکومت بودیم و اونها برای پیشبرد خواسته هاشون به دلیل اعتباری که پیش مردم داشتیم همیشه از ما سوء استفاده میکردن. در یک بازه زمانی 20 ساله ما تقریبا در 5 دوره از انتخابات ریاست جمهوری شرکت کردیم و با جریان اصلاح طلبان همسو شدیم. اما وقتی قول و عمل سیاستمداران رو منطبق با هم ندیدیم و فشارها در جامعه زیاد شد، کم کم آگاه شدیم و با سیاستمداران خداحافظی کردیم، چون دیدیم که راه اصلاحات دیگه به نتیجه نخواهد رسید. امیدمون رو از دولت قطع کردیم و حالا خواهان تغییر رژیمی. دولتی که روی این قشر سرمایه گذاری کرده بود با یک شکاف مواجه شده و تحمل این موضوع براش ناخوشاینده و حالا مجبور شده هزینه بده. شبنم فرشادجو رو میشه از اولین بازیگرانی دونست که در همون روزهای ابتدایی خیزش سراسری به شدت مبارزه خودش رو شروع کرد و با کشف حجابش موج تازه‌ای در بین بازیگران ایجاد کرد و البته با مهاجرت از ایران به کانادا حالا در بیرون کشور هم دست از حمایت مردم بر نداشته و همچنان متن و استوری های خودش رو در حمایت از مردم با حمله به حکومت منتشر میکنه. او بعد از خیزش سراسری با انتشار این متن نوشته بود: 12 مرداد 1398 به شکلی عجیب و با بهانه‌ای واهی بازداشت شدم. در این بیش از 3 سال تمرین صبر و سکوت کردم، اما حالا خشمگینم. نه به خاطر آنچه بر خودم رفت. هر روز این بیش از 3 سال برام کلاس درس بود که از اون بسیار آموختم، بلکه برای اونچه هر روز بر این سرزمین رفت و می رود. برای پرپر شدن هر روزه فرزندان ایران و داغدار شدن مردم. برای بازداشت های بیدلیل و احکام ناعادلانه.
برای نقض فاحش حقوق بشر، از فاجعه موشک زدن به هواپیمای اوکراین تا فاجعه متروپول. از آبان 98 تا این روزها که عزا از پس عزا بر سرمان آوار می شود و امروز بازداشت دوست عزیزم ترانه علی دوستی. چند روزی است زمزمه های اکانت های بی‌هویت و سایبری برای نسبت دادن اکانتی که خیلی از کاربران توییتر صدای اون رو که یک مرد است شنیده اند بلند شده و انگار پایانی بر پرونده سازی های مضحک و نخنما برای فعالان مدنی وجود ندارد. شبنم فرشادجو در ادامه با انتشار این متن در خصوص حواشی جشنواره فجر نوشته بود: نه به فجر. 107 روز از شروع انقلاب مترقی زن زندگی آزادی میگذره. در این خیزش ملی دست کم 511 نفر کشته شدند. روزی نیست که خبر کشتار، دستگیری، حذف، سانسور و احکام ناعادلانه دیگه به گوش نرسه. فراتر از این در سال گذشته میلادی دست کم 22655 نفر در حوزه اندیشه و بیان دستگیر شدند. 21150 ضربه شلاق و نیز 720 سال زندان برای 665 شهروند معترض صادر شده و تا آنجا که ما امکان تحقیق داشته ایم حدود 140 هنرمند و دانشجوی هنر به زندان افتادند. در این میان وزیر ارشاد گفته است که نهادهای امنیتی مرتب از ما پیگیری می کنند تا فعالیت‌های هنری به صورت عادی برگزار بشه. با نیم نگاهی به خیابان و دانشگاه و زندان می توان فهمید که هیچ چیز به پیش از 26 شهریور ماه 1401 روز قتل ژینا امینی باز نخواهد گشت و تمنای صورت عادی خواست ارتجاع است. جشنواره فجر یکی از ابزارهای حکومت برای عادی جلوه دادن شرایط کشور. ما قویان از هنرمندان، همکارانمون، دستن در کاران هنر و نیز مخاطبان هنر و فرهنگ این مرز و بوم میخوایم که به جشنواره فجر در تمام رشته ها نبگویند. چندی پیش هم او استوری اعتراضی دیگه‌ای در مورد حجاب در اینستاگرام منتشر کرده بود و نوشته بود: اگه نمیتونید بی حجابی خانوم ها رو تحمل کنید، وانمود کنید چیزی ندیدید و به سمت دیگه‌ای نگاه کنید. همون کاری رو بکنید که در مواجهه با فقر، بی‌عدالتی، اختلاس، گرانی و پایمال شدن منافع ملی می‌کنید. شبنم فرشادجو، بازیگر سینما و تلویزیون کشورمون، 16 بهمن 1356 متولد شد. این بانوی هنرمند به دلیل علاقه زیادی که به دنیای هنر داشت، از همون ابتدا به سراغ این حرفه رفت و سعی کرد تحصیلات عالیه دانشگاهی رو در این حرفه کسب کنه. شبنم فرشادجو سال 74 به آموزشگاه بازیگری استاد سمندریان رفت و به فراگیری تئاتر پرداخت و از این آموزشگاه فارغ التحصیل شد. خب دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر میخواید از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید، ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله یک کنارش رو هم بزنید. تا برنامه بعد، خدا نگهدارتون.